برای کل مردان مسلمان، برای خستگان زار و سرسان، برای مادران و مادر جان، مبارکباد گویم عید قربان. پدرها را کنم تبریک از دل، دعای خیرشان در ساز مشکل. به نادان و به دانا و به عاقل، مبارکباد گویم عید قربان. برای دادران و خواهرانم، برای دوستانی مهربانم، ز خرسندی رسانم ارمغانم، مبارکباد گویم عید قربان. و بعد السلام علیکم به کل پدران و مادران، دوستان و خواهران. این فرصت مناسب را نخواستم که از دست دهم و خواستم به این روزی بزرگ عید قربان تمام شما را تبریک گویم و از درگاه خداوند طلب کنم که دائما خوشحال و سربلند باشید، هیچ وقت دست کم و سر خم را نبینید. بگذار همه وقت دسترخوانتان پر از نیاز و نعمت و رزقتان فراوان گردد. خدا یار و مددگارتان.